واقعیت در مورد زمانهایی که ما سردرگم و پریشان هستیم. دوست خوب من، دنیایی که امروزه من و شما در اون زندگی میکنیم دنیای خیلی شلوغ و پرسر و صداییه. هر جایی روی این کره زمین که زندگی میکنیم دنیای اطرافمون مملو از صداهای جور و جوری هست که هر کدومشون سعی میکنن ما را به سوی خودشون جذب کنند. بنابراین اگه ما یک منبع و مأخذ معتبر و قابل اطمینانی برای تشخیص این که چه صدایی از سوی خداست و چه صدایی از شیطانه که به گوش ما میرسه، طولی نمیکشه که دچار سردرگمی و پریشانی میشیم. بله دوست من، صداهای بلند و زد و نقیز دنیای اطراف ما همیشه سعی بر این دارند تا عقاید ضد خدایی و خواسته های خودشون را به ما تحمیل کنند. صداهای بلند و زد و نقیز محیط‌های زندگی ما با شگردها و روش‌های گوناگونی سعی دارند تا به ما بقبولونند که باید چه باورهایی داشته باشیم و باید چطور زندگی کنیم. اگه بدون استفاده و کمک گرفتن از یک منبع دانش و حکمت کاملا معتبر به هر صدایی توجه کنیم، این خطر وجود داره که اون صدا ما را فریب بده و مجذوب خودش کنه. و چون ما از منبع دانش و حکمتی که خداوند خالق ما برامون منظور داشته استفاده نکرده ایم، پس از مدتی باز گول صدای دیگری را میخوریم و جذب اون صدا میشیم. اگه به خودمون نیاییم و از خداوند کمک نگیریم، ما در میان این صداها سردرگم و پریشان عمرمون را به هدر خواهیم داد. اما دوست خوب من، اگه شما به عیسی مسیح به عنوان منجی و خداوند خودتون ایمان دارید، هرگز مجبور نیستید تا صرف نظر از اینکه کجای این دنیا زندگی می کنید و چقدر صداهای بلند و زد و نقیزی به گوشتون می رسه، در سردرگمی و پریشانی به زندگی ادامه بدید. دقت بفرمایید، وقتی ما به عیسی مسیح ایمان میاریم، او ماهیت و ارزش واقعی ما را در چشم خداوند به ما نشون میده. وقتی ما به عیسی مسیح ایمان میاریم، خداوند گناهان ما را میبخشه، به ما حیات نوع ابدی عطا میکنه، ما را به فرزندخواندگی در خانواده الهی خودش برمیگزینه و با روح مقدسش روح القدس تا روزی که ما زنده هستیم در ما به سر میبره. همچنین وقتی ما به عیسی مسیح ایمان میاریم، او هدف از خلقت ما را به همون نشون میده. وقتی ما به عیسی مسیح ایمان میاریم، او با ما همکار میشه تا بتونیم در زندگی کردن در اراده خاص و الهی او موفق باشیم. بله، در ایمان به عیسی مسیح ما معتبرترین منبع تشخیص حقیقت از دروغ را در اختیار خواهیم داشت. این منابع معتبر عبارتند از کلام خدا و هدایت روح القدس، روح مقدس خداوند. ما میتونیم در هر موردی که احتیاج به هدایت و تشویق داریم به کلام خدا مراجعه کنیم و با کمک روح القدس پاسخهای کاملا صحیح و جامعی را در آن مطالعه کنیم. دوست خوب من، اگه شما امروز سردرگم و پریشان هستید، دیگه بیشتر از این وقت خودتون را به هدر ندید. از همین امروز زمانی را به بودن در حضور خداوند و گوش دادن به او اختصاص بدید. بله دوست من، از همین امروز به دور از تمامی صداهای بلند دور و برتون در مکانی ساکت و آرام با خداوند پدر آسمانی مهربانتان وقت بگذرانید. در مکانی در حضور خداوند آرام بگیرید و اجازه بدید تا او با شما صحبت کنه. سپس از روح القدس درخواست کنید تا در مطالعه و درک کلام خدا به شما کمک کنه.
روح القدس که محتوای قلب، نیت و نیاز واقعی شما را به خوبی میدونه، حتما شما را به قسمت‌های مربوطه کلام خدا هدایت میکنه. روح القدس همچنین به شما کمک میکنه تا بتونید معنا و مفهوم صحیح اون قسمت از کلام خدا را درک کنید و از سردرگمی و پریشانی بیرون بیایید. دوست خوب من، وقت گذرانی منضبط هر روز با خداوند و مطالعه کلام او تحت هدایت روح القدس موجب میشن تا صداهای بلند و ضد و نقیض ضد خدایی دوروبرتون نتونن شما را فریب بدند و به سوی خودشون جذب کنند. همچنین وقت گذرانی منضبط هر روز با خداوند و مطالعه کلام او تحت هدایت روح القدس به شما آرامش میده و مسیر هر قدم زندگی شما را روشن میکنه. دوست خوب من، بیایید به کلام خدا مراجعه کنیم تا او واقعیت‌های الهی خودش را در مورد زمان‌هایی که ما سردرگم و پریشان هستیم به ما یاد بده. عزیزان، در کلام خدا در کتاب امثال فصل 3 چنین می‌خوانیم: با تمام دل خود به خداوند اعتماد کن و بر عقل خود تکیه منما. در هر کاری که انجام می دهی خدا را در نظر داشته باش و او در تمام کارهایت تو را موفق خواهد ساخت. به حکمت خود تکیه نکن، بلکه از خداوند اطاعت نما و از بدی دوری کن. آمین. در کلام خدا در کتاب مزامیر فصل 55 آیه 22 می خوانیم: مشکلات خود را به خدا واگذار و او تو را حفظ خواهد کرد. خداوند هرگز نخواهد گذاشت که شخص نیکوکار بلغزد و بیفتد. آمین. در کلام خدا در دوم تیموتائوس فصل 1 آیه 7 می‌خوانیم: زیرا آن روحی که خدا به ما داده است در ما ترس به وجود نمی‌آورد، بلکه ما را سرشار از محبت و قدرت می‌سازد و ما را یاری می‌دهد تا بتوانیم خود را تحت انضباط قرار دهیم. آمین. همچنین در کلام خدا در مزمور فصل 32 آیات 7 و 8 چنین می‌خوانیم: تو پناهگاه من هستی و مرا از بلا حفظ خواهی کرد. دل مرا با سرودهای پیروزی و رهایی شاد خواهی ساخت. خداوند می‌فرماید: تو را هدایت خواهم نمود و راهی را که باید بروی به تو تعلیم خواهم داد. تو را نصیحت خواهم کرد و چشم از تو بر نخواهم داشت. آمین. باز در کلام خدا در مزمور 119 آیه 105 می‌خوانیم: کلام تو چراغ راهنمای من است، نوری است که راه را پیش پایم روشن می سازد. آمین. و بالاخره در کلام خدا در مزمور 18 آیه 32 می خوانیم: خدا به من قوت می بخشد و در راه هایی که می روم مرا حفظ می کند. آمین. عزیزان، با این امید که مطالعه کلام خدا موجب آرامش و برکت شما بوده باشه، از شما دعوت میکنم تا در پایان این مطالعه در کلام خدا با او گفتگو کنیم. خداوند، از تو سپاسگزارم که مرا در حکمت و دانش الهی خود آفریده ای و برای زندگی من نقشه خاص و عالی داری. خداوند، از تو سپاسگزارم که از من در مقابل صداهای فراوان ضد و نقیض این دنیا محافظت می کنی. خداوند، از تو سپاسگزارم که وقتی به تو اعتماد می کنم و از گناه دوری، تو به من کمک می کنی.
خداوند از تو سپاس گذارم که می توانم مشکلاتم را به تو واگذار کنم و تو مانع از لغزش من می شوی. خداوند از تو سپاس گذارم که تو در ایمان من به عیسی مسیح روح ترس را از من دور می کنی. خداوند از تو سپاس گذارم که پناهگاه من هستی و مرا از بلا حفظ می کنی. از تو سپاس گذارم که دل مرا از سرودهای شادی و پیروزی برای جلال نامت شاد می کنی. خداوند از تو سپاس گذارم که مرا هدایت می کنی و راهی را که باید در آن بروم به من نشان می دهی. از تو سپاس گذارم که همواره مرا نصیحت می کنی و چشم از من بر نمی داری. خداوند از تو سپاس گذارم به خاطر کلامت که همواره چراغ راه زندگی من است. خداوند من وجودم را به تو تقدیم می کنم. از من برای جلال نامت در اراده خاص و الهیت استفاده کن. در نام عیسی مسیح دعا می کنم. آمین.